خوش آمدید به هارد تاک. من استیون ساکر هستم. همه‌گیری ویروس کرونا ضربه‌ای ویرانگر بر بشریت وارد آورده. ما مردمی که در جوامع از نظر فناوری پیشرفته و به هم گره خورده خود به سر می‌بردیم، حالا باید در خانه بمانیم و سخت نگران سلامت خود و آینده اقتصادهایمان باشیم. پس چه زمانی بهتر از این برای گفتگو با مهمان امروز من، نویسنده و تاریخ‌دان پرفروش اسرائیلی یوال نو هراری. از اثرات کووید 19 بر زندگیمان چه درس‌هایی می‌توانیم فرا بگیریم؟ یوال نو هراری، به هارد تاک خوش آمدید. سپاسگزارم، ممنون که دعوتم کردید. شما در سراسر دنیا به این شهرت دارید که از ما انسان‌های هوشمند چشم‌اندازی تاریخی و شکوهمند ارائه دادید و با تفصیلی فوق‌العاده گیرا شرح دادید که چطور توانایی‌های شناختی فوق‌العاده ما منجر به این شده که بر محیط زیست خود سلطه پیدا کنیم. اما گویا لحظه‌ای فرا می‌رسه که ما پی می‌بریم این سلطه ما بر محیط زندگیمون بی‌اندازه شکننده است. آیا شما همین نظر رو قبول دارین؟ بله، بسیار شکننده است. اما باید اینم بگم که ما در زمینه بیماری‌های واگیردار شاید از هر دوره پیشین تاریخی از انقلاب کشاورزی به این سو در موقعیت بسیار بهتری هستیم. ببینید، ما در قرون وسطا نیستیم و با مرگ سیاه یا طاعون سیاه روبرو نشدیم. زمانی که مرگ سیاه گسترش پیدا می‌کرد، هیچ کس نمی‌دونست که اصلاً چه چیزی داشت اتفاق می‌افتاد و مردم چرا می‌مردند. در حالی که امروز ویروس کرونا که عامل همه‌گیری کنونیه، فقط ظرف 2 هفته شناسایی شد و والی همه ژنومش رو هم مشخص کردن. البته ما هنوز این قدرت رو نداریم که مانع تکامل بشیم و جلوی طبیعت رو بگیریم. پاتوژن ها یا عوامل بیماریزا همچنان از حیوانات به انسان ها حمله ور میشن و همچنان تغییر شکل میدن. به همین دلیل هم همگیری ها هنوز وجود دارن، اما توان ما برای شناخت اون چه رخ میده و برای مهار نسبی این رخدادها بسیار بیشتر از هر زمان دیگه ایه. And to some extent control it is much bigger than ever before. I understand that point, but maybe من این نکته رو درک میکنم، ولی شاید یک چیز دیگه هم هست. شاید حالا انتظارات ما از اینکه علم چگونه بتونه از ما محافظت کنه با گذشته خیلی فرق داره. شاید در سده‌های میانه وقتی مردم با طاعون روبرو می‌شدند، این حتمیت رو پذیرفته بودند که بسیاری خواهند مرد. اما حالا پذیرفتن چنین چیزی برای ما بسیار سخته. بله، درسته. کاملا درسته. یکی از قوانین اصلی تاریخ، اگه بشه اسم قانون روش بذاریم، اینه که هرچی شرایط بهبود پیدا کنه انتظارات بیشتر میشه. به همین دلیل شاید امروز مردم همونقدر ناراضی و آسیب پذیر باشن که در گذشته بودن. بنابراین شما کاملا درست میگین. در حالی که تمدن ما پیشرفته تر و قدرتمندتر میشه، انتظارات ما هم افزایش پیدا میکنه. از این رو به نوعی شکنندگی ما هم بیشتر میشه. من در خاطرم هست که درست 1 ماه پیش، البته حالا به نظر میاد خیلی وقت پیش بود، شما نوشتین نوع بشر حالا با بحرانی جهانی روبروست که شاید بزرگترین بحران نسل ما باشه. تصمیمی که مردم و دولت‌ها در این چند هفته آینده بگیرند ممکن است آینده جهان را تا سال‌های سال شکل بدهد. ما باید به سرعت و قاطعانه اقدام کنیم. خب حالا 1 ماه گذشته، وضعیت ما چگونه است؟ Not so good. I mean, you know, in some countries, in some cases, the response has been quite effective. چندان خوب نیست. بهتره بگم خب در بعضی کشورها بعضی موارد واکنش‌ها بسیار ثمر بخش بوده. اما شاید در مهمترین سطح که همون سطح جهانی باشه، به واقع هیچ نوع رهبری جهانی اوضاع دیده نمیشه. هیچ طرح و برنامه جهانی وجود نداره. نه در خط مقدم مراقبت‌های پزشکی و نه در خط مقدم اقتصاد که در این مورد حتی کمتر هم هست و نگرانی عمده اینه که با شدت گرفتن بحران نه فقط در کشور های پیشرفته بلکه در کشورهای رو به توسعه مانند آمریکای جنوبی، آفریقا یا جنوب آسیا چه پیش خواهد اومد؟ و اگر نوعی پشتوانه جهانی یا برنامه جهانی فراهم نکنیم، پیامدهای اقتصادی و سیاسی این موضوع ممکنه واقعاً فاجعه بار باشه و چه بسا تا سالهای سال روابط بین المللی رو زهرآگین کنه. با این حساب شما به عنوان یک تاریخ‌دان، به عنوان کسی که چند و چون رهبری رو در طول سده‌های تاریخی بررسی کرده، میتونید بگید چرا حالا و زمانی که سخت به یک رهبری جهانی نیاز داریم تا این حد با کمبود اون روبرو هستیم؟
تا حدی به این دلیلی که ما داریم تاوان تحولات اخیر در نظام بین‌المللی رو می‌پردازیم. در طول چند سال اخیر و پیش از همه‌گیری ما شاهد افزایش ناسیونالیسم افراطی و انزواطلبی بودیم و چشمگیرتر از همه شاید نقش رهبران پیشین جامعه بین‌الملل باشه، مثلا آمریکا. در بحران‌های قبلی نظیر ابولا، همه‌گیری سال 2014 و در بحران اقتصادی سال 2008 ایالات متحده نقش رهبری جهان را ایفا کرد و کاملا هم تاثیرگذار بود. حالا دولت فعلی آمریکا عمدن از رهبری جهانی دست کشیده و داره به دنیا میگه که دیگه براش جهان و بشریت اهمیتی نداره و فقط به آمریکا اهمیت میده. میگه اول آمریکا. telling the world that it no longer cares about the world, about humanity, it cares only about America, America first. So you've alighted. شما الان دارید بحث دونالد ترامپ رو به عنوان عامل اصلی مطرح میکنید، اما به طور حتم موضوع خیلی عمیق‌تر از نقش افراد از جمله آقای ترامپه، چون چیزی که ما در این مورد به طور حتم باهاش سر و کار داریم سرشت انسانه. ما با بیماری همه‌گیری روبرو هستیم که برای اکثرمون از بیرون از فضای زندگیمون اومده، مگر اینکه ساکن ووهان بوده باشیم. تمایل ما اینه که مرزها رو ببندیم، در پی این باشیم که از خودمون محافظت کنیم، دیگران رو در مورد اون چیزی که داره بر سرمون میاد مقصر بدونیم. همه اینها گرایش‌های غریزیه که بسیار طبیعی و خود به خود ما رو نه به همکاری، همیاری، اعتماد، بلکه به انزواگزینی و تمرکز بر منفعت شخصی سوق میدن. بله درسته. به نظر ما باید موضوع قرنطینه، بستن مرزها و توقف پروازها رو از موضوع مقصر دونستن خارجی‌ها و نفرت از اونا تفکیک کنیم. ضرورتی نداره که این دو مقوله در کنار هم باشن. این مسئله ساده که من از دیدار حضوری با کسی خودداری کنم یا ارتباط فیزیکی با کسی رو قطع کنم به این معنا نیست که همکاری با او رو متوقف کنم یا زبان به سرزنش او باز کنم. من الان به خواست خودم در خونم موندم. بیش از یه ماهی که خواهرم و مادرم رو ندیدم. این به اون معنا نیست که اونا رو مقصر میدونم یا دیگه نمیخوام باهاشون سر و کاری داشته باشم. اگه شما نظام بین‌المللی رو در نظر بگیرید، حتی چنانچه بخواید به طرز موثری خودتون رو منزوی کنید، باید اول از همه در به اشتراک گذاری اطلاعات همکاری کنید. در هر کاری که ما در سطح کشوری و محلی انجام میدیم، اطلاعات نقش حیاتی داره و در این همه‌گیری داشتن اطلاعات مستلزم همکاری بین‌المللیه. و نه اینکه بگردیم دنبال اینکه کی مقصره و کی مسئول بروز این همه درگیری بوده. ما در زمینه این ویروس، این بیماری و حتی درباره اقدامات لازم برای خانه‌نشینی افراد به اطلاعات نیاز داریم. حالا کشورها در گوشه و کنار دنیا دارن سیاست‌های گوناگونی رو آزمایش می‌کنن. Now governments all across the world are experimenting with somewhat different policies. Just one more thought about leadership. یه نکته دیگه راجع به رهبری. مقطع کنونی مقطع اقتدارگرایانه هم هست. قبول دارین؟ چون در سراسر دنیا مردم از رهبران خود اطمینان خاطرهای کلان و گسترده میخوان. مردم میخوان رهبرانی قوی داشته باشن که این رهبران از اونا محافظت کنن. آیا به همین دلیل نیست که دولتهایی که رگه ای از اقتدارگرایی دارن حالا به نظر میاد کارآمدتر هستن؟ فکر نمی کنم. کشورهایی هستند که کارآمدتر از دیگران بودند، اما فکر نمی کنم که وجه تمایز اونا از بقیه وجه تمایز کشورهای اقتدارگرا از کشورهای مردم سالار باشه. شما بعضی رژیم‌ها و دولت‌های مردم سالار رو می‌بینید که با این موضوع برخورد بسیار موثری داشتند، چه در شرق آسیا باشه، از جمله در کره جنوبی و تایوان، چه در نیوزیلند یا آلمان و یونان. بنابراین به نظرم فقط بحث نظام‌های اقتدارگرا مطرح نیست. البته شما حق دارید که بگید در موقعیت‌های اضطراری و زمانی که مردم نگران شغل، آینده و بود و نبودشون هستن، یه گرایش نهادینه شده در آدمی هست به اینکه آرزو کنه نجات دهنده‌ای، مردی قوی از راه برسه و ما آدم‌ها رو نجات بده. این شخص همیشه در ذهن ما یک مرده، کسی که همه چیزو میدونه و از ما محافظت میکنه. اما این تصور بسیار خطرناکه. فکر نمی‌کنم که شواهد تاریخی نشانگر این باشه که در رویارویی با این شرایط دیکتاتوری‌ها همیشه بهتر از نظام‌های مردم سالار عمل می‌کنن. البته بله، دیکتاتوری‌ها این امتیاز بزرگ رو دارن که میتونن سریع‌تر عمل کنن، چون دیکتاتورها نیازی نمی‌بینن که از کسی نظرخواهی کنن. اونا فقط تصمیم می‌گیرن و به دیگران میگن عمل کنن. این به طور حتم یه امتیازه، ولی در این حال نقطه ضعف بزرگی هم هست، چون اگه دیکتاتور به هر دلیل تصمیم اشتباهی بگیره معمولاً بسیار براش سخت خواهد بود که به اشتباه خودش اذعان کنه و شیوه عمل دیگه‌ای در پیش بگیره. It's usually much harder to admit a mistake and to try some other course of action. The dictator has a tendency. If I may interrupt for just a second, you're sitting talking to me from Israel.
میبخشید یه لحظه حرفتون رو قطع میکنم. شما الان در اسرائیل نشستید و از اونجا با من صحبت میکنید. در اسرائیل نظامی مردم سالار حاکمه به رهبری نخست وزیری کارکشته که بنیامین نتانیاهو است و او در جریان واکنش به این وضعیت اضطراری اساساً جلسات پارلمان رو محدود کرده. قانونی وضع کرده که اختیارات قوه مجریه رو افزایش میده و بر اون اساس ما حالا میدونیم نهاد امنیت داخلی بدون هیچ گونه تایید پارلمان از اختیارات نظارتی استفاده میکنه. چیزی که ما در این مورد داریم نظامی مردم سالاره که در اون قوه مجریه بدون پاسخگویی واقعی روز به روز بزرگتر میشه. و این فقط در اسرائیل هم نیست، جاهای دیگه هم هستن که اینطورن. Yeah, and I think this is very dangerous with what happened in Israel at the moment when it seemed. بله، و به نظر من این بسیار خطرناکه. در مورد اسرائیل چیزی که اتفاق افتاده اینه که به نظر میرسه این نخست وزیر که در اون زمان فقط نخست وزیر علل بدل بود، چون در انتخابات برنده نشد. انتخابات برگزار شد اما او برنده نشد، بلکه اقلیتی در پارلمان داشت. کوشید که با استفاده از وضعیت اضطراری عملاً پارلمان رو تعطیل کنه و به حکم شرایط اضطراری اعمال قدرت کنه و نه به عنوان دولتی منتخب. این چیزی کاملا متفاوت از اونه که بگیم مثلا دولت آلمان هم احکام شرایط اضطراری رو صادر کرد، چون دولت آلمان رو مردم انتخاب کردند. در اسرائیل اما در اون زمان، یعنی چند هفته پیش، پارلمانی وجود داشت که از طرف مردم انتخاب شده بود و نخست وزیری که از جانب مردم انتخاب نشده بود تلاش کرد که پارلمان رو تعطیل کنه. من شخصا در اون موقع اعلام کردم که دست کم از دید من این اقدام نوعی تلاش برای کودتاست، تلاش برای سرنگون کردن نظامی دموکراتیک. خوشبختانه این اقدام دفع شد، پارلمان از نو گشوده شد و توازن دموکراتیک تا حدی برقرار شد. پس بله، این خطر وجود داره. چیزی که من پیشتر تلاش داشتم بگم اینه که کسانی که فکر میکنن باید چنین کارهایی بکنیم چون در موقعیت‌های اضطراری دیکتاتورها بهتر عمل میکنن، اشتباه میکنن. چون اگه یک دیکتاتور تصمیم اشتباه بگیره که اغلب همینطور میشه، ببینید، هیچ نظام بی‌نقصی است. اگه شما تشکیلات یک دولت رو بر اساس این فرض بنا کنید که هیچ وقت اشتباه نمی‌کنه، در واقع نسخه بروز فاجعه رو پیچیدید. امتیاز بزرگ حکومت‌های مردم سالار اینه که در آنها صداهای گوناگون شنیده میشه و مراکز قدرت متعدد و گوناگون هستند. بنابراین اگه یه صدا، یه مرکز قدرت تصمیم اشتباه بگیره، آسان‌تر میشه به اون اشتباه پی برد و اصلاحش کرد. به همین دلیلی که در دراز مدت حتی در چنین موقعیت‌های اضطراری به نظر من حکومت‌های مردم سالار بهتر از دیکتاتوری‌ها عمل می‌کنند. It's easier to notice it and to rectify it. And this is why in the long run, even in such emergencies, I think that democracies perform better than dictatorships. But let us go deeper into that question of surveillance because بذارید این موضوع نظارت رو کمی عمیق‌تر بشکافیم. چون این موضوع باز هم به دلیل کووید 19 مطرح شده. دولت‌هایی وجود دارند، چه اقتدارگرا و چه واقعاً مردم سالار، که حالا به اتفاق معتقدند که باید نظارت بر مردمشون در سطح بسیار گسترده‌ای صورت بگیره. در حال حاضر بحث بر سر سلامت مردمه، اما در آینده شاید در مورد مسائل دیگه باشه. ولی چیزی که اونا میخوان به تعبیر شما اینه که به درون مردم، به زیر پوست مردم راه پیدا کنن و بر اونها چنان نظارت نزدیکی داشته باشن که از درجه حرارت بدنشون گرفته تا هر نوع اطلاعات فیزیکی دیگه که به طور خودکار ثبت خواهد شد رو داشته باشن. همه چیز از جابجایی‌ها و حرکتشون گرفته تا نفس کشیدنشون ثبت خواهد شد. آیا از نگاه شما که رویدادها رو از چشم‌انداز تاریخی می‌بینید، این قدرتی است که ما حالا باید از واگذاری اون به دولت‌هامون خوشنود باشیم؟ Well, I'm not against surveillance per se. I think it's a very important. من با نظارت به خودی خود مشکلی ندارم. به نظرم نظارت یک ابزار فناورانه بسیار مهمه که میتونه در نبرد با این همگیری و همگیری‌های آینده به بشریت کمک کنه. و ما نیاز داریم که از اون استفاده کنیم. تا کاری نکنیم که در امان موندنمون از همگیری به بهای از دست رفتن آزادی‌هامون تموم بشه. خطر بسیار جدی وجود داره که رژیم‌های سیاسی تمامیت‌خواهی ظهور و گسترش پیدا کنند که از هر آنچه تاکنون دیدیم بدتر باشند. در قرن 20 ما رژیم‌های تمامیت‌خواهی داشتیم که کارهای مردم رو تحت نظر داشتند اما نمیتونستند به زیر پوست مردم رخنه کنند و از افکار و احساسات اونا باخبر بشن. چنین چیزی مطلقاً غیر ممکن بود. فناوری لازم و قدرت محاسبه رو نداشتند تا بتونن داده ها رو تحلیل کنند. اما حالا برای اولین بار در تاریخ نظارت نزدیک و همیشگی بر همه افراد شدنیه و این نظارت نه فقط بر رفتار ما بلکه بر احساسات ما هم صورت میگیره. ما سالهاست که درباره افزایش چنین نظارتی چیزهایی شنیدیم و میشنویم، اما هنوز توجه اکثر مردم معطوف به چیزی که میشه اونو نظارت بر بیرون و ظاهر خوند.
به عبارت دیگه نظارت بر کارهایی که انجام میدیم، نه بر اون چیزی که در درون شما رخ میده. ما الان میدونیم که شرکت ها و دولت ها ممکنه مطلع باشند که شما دارید این برنامه رو تماشا میکنید و اگه شما برنامه هارد تاک بی بی سی رو تماشا میکنید، اونا میتونن بر اساس این آگاهی هر برداشتی که میخوان بکنن و در مورد عقاید سیاسی یا علاقه هنری شما و حتی شخصیتتون نتیجه گیری کنن. اما این هنوز محدوده. اونا هنوز نمیدونن که شما در حین تماشای برنامه چه فکر و احساسی دارید. آیا فکر میکنید که حرفای من بی سر و تهن؟ آیا فکر میکنید که من درست میگم و شما کم کم نگران آینده میشید؟ آیا حوصله‌تون سر رفته و در فکرید که دستگاه کنترل از راه دور رو بردارید و کانال رو عوض کنید؟ اونا اینا رو نمیدونن. اما وقتی که این نظارت زیرپوستی بشه به همه اینا میشه پی برد، چون عواطف و احساسات پدیده‌های بیولوژیکی هستند، درست مثل تب. با استفاده از همون فناوری اگر دستبندی به دست کنید که پیوسته داده‌های بیومتریکی یا زیستسنجی شما رو زیر نظر داشته باشه، درجه حرارت بدنتون، ضربان قلب، فشار خون و داده‌های دیگه، اگه تب داشته باشید این دستبند متوجه میشه و همینطور اگه عصبانی یا خوشحال یا بی‌حوصله باشید هم متوجه میشه. همه اینها پدیده‌های بیولوژیکی هستند. But it can also know if you're angry or if you're joyful or if you're bored. It's all biological phenomena. Yes, and because this technology. بله، و چون این فناوری هیچ تمایز واقعی بین جنبه‌های مختلفی که می‌تونه در آدمی پیدا کنه و بخونه قائل نمیشه. به طور حتم اگر ما در جایی که پای سلامتمون در میونه از حق حریم خصوصی خود چشم بپوشیم، در نهایت این رو هم میپذیریم که از حریم افکار و احساسات خودمون هم چشم بپوشیم، چون اینها هم کم و بیش در همون طیف فیزیولوژیکی جای میگیرن. نه لزومن، من جبر فناوری رو باور ندارم. بسیار خطرناکه که باور کنی فناوری حتمیت و موجبیت داره، یعنی اینکه وقتی شما قادر به انجام کاری باشید پس حتما اون کار انجام میشه. نه، اینطور نیست. در قرن 20 مردم با استفاده از فناوری‌های یکسان هم دیکتاتورهای کمونیستی به وجود آوردند، هم رژیم‌های فاشیستی، هم نظام‌های مردم سالار لیبرال. همه از قطار، برق و رادیو استفاده می‌کردند، اما به شیوه‌های متفاوت. پس این فناوری جدید نظارتی که می‌تونه به زیر پوست نفوذ کنه، می‌تونه کاربردهای خوب هم داشته باشه. و برای مثال، امکانات درمان و بهداشت ما رو بهتر کنه و ما می‌تونیم کاربرد اون رو به همین موارد محدود کنیم و نذاریم که کاربردهای زیانبار داشته باشه. میشه مانع چنین چیزی شد. اول از همه اگه شما سیستم نظارتی جدیدی رو راه بیاندازید که شرایط بالینی افراد رو زیر نظر داشته باشه، این سیستم باید به صورت یک نهاد مستقل عمل کنه. نباید اونو به پلیس مخفی سپرد. نظیر کاری که در اسرائیل و چند جای دیگه کردن. این کار پلیس نیست. یال فکر میکنم برای مردم دنیا بسیار جالب باشه اگه موضوع رو از دریچه کاملا شخصی ببینید. چون شما در گذشته راجع به این که چطور در زندگی خودت در نوجوانی تا مدت‌ها به هم جنس گرا بودنت اذعان نمی‌کردی، مطلب نوشتی و در این باره تأملاتی داشتی. فکر می‌کنم گفتی که در 14 سالگی نشانه‌هایی وجود داشت که هم جنس گرا هستی و شاید این نشانه‌ها از دنیای اطرافت هم پنهان نبود، اما حتی پیش خودت هم فکر می‌کنم تا 21 سالگی اذعان نکردی که هم جنس گرا هستی. مثلا بیشتر به تماشای عکس مردها علاقه داشتی تا عکس زنها، اما واقعا نمیخواستی این موضوع رو بدونی و به همین دلیل دربارش با خودت کنکاش نداشتی، در حالی که اگر این روزها بود و با کامپیوتر کار میکردی و احساسات و رد پات بر صفحه کلید ثبت میشد، شبکه‌های اجتماعی، نهادهای جمع‌آوری داده‌ها میتونستن شما رو خیلی بهتر از خودت بشناسن. و برای من این سوال مطرحه که به لحاظ فلسفی آیا اینکه ما هم نوعان خود رو وارد چنین فضایی میکنیم خوبه یا بد؟ این فضای جدیدیه. من باز هم تکرار میکنم، میتونه باعث کارهای خوب بشه یا باعث کارهای بد بشه. درست مثل چاقو. شما ممکنه از چاقو برای کشتن یه آدم استفاده کنید، یا اگه جراح بیمارستان باشید ممکنه اونو برای نجات جون یه آدم به کار ببرید، یا مثلا با اون سالاد درست کنید. برای خود چاقو کاربردش اهمیتی نداره. ما حالا این فناوری بی‌نظیر رو در اختیار داریم که ما امکان میده افراد رو بهتر از خودشون بشناسیم. این امکان شاید برای خود اونا بسیار سودمند باشه، نه فقط در زمینه بهداشت و درمان، بلکه در بسیاری زمینه‌ها. مثلا ببینید که حالا در بازار بورس چه حراسی حاکم شده. در اخبار تلویزیون میشنوید که امروز صبح ارزش سهام 8% افت کرده و این خبر شما رو وحشت زده میکنه. بلافاصله گوشی تلفن رو برمی‌دارید تا همه سهامتون رو بفروشید. فقط تصور کنید که یه دستیار هوش مصنوعی مثلا روی تلفن هوشمندتون باشه که سیگنال‌های دریافتی از بدنتون از مغزتون رو زیر نظر بگیره و تشخیص بده که شما حالا وحشت زده اید. خب این یه پدیده بیولوژیکیه و خیلی آسون میشه به چنین چیزی پی برد و تلفن هوشمند به شما پیام بده. دست نگهدار. ما بر پایه تحقیقات گسترده‌ای که انجام شده اینو میدونیم که زمانی که دچار ترس و وحشت هستید،
وقت مناسبی برای تصمیم گیری های اساسی مالی نیست. این نمونه ای از سیستمی که در جهت منافع شما کار میکنه. اطلاعاتی در مورد اون چیزی که در بدن شما رخ میده رو جمع‌آوری میکنه و این کار رو برای سودرسانی به یک شرکت دولت خاص انجام نمیده، بلکه برای شما کار میکنه و اگه کارش رو خوب انجام بده میتونه به شما کمک کنه که در زندگی بسیار بهتر تصمیم گیری کنید، خواه راجع مسائل مالی باشه، خواه تحصیلی یا حتی روابط خصوصی. بیشک این چشم‌اندازی بسیار جذاب از دنیای شگفت‌انگیز جدید و نگاهی مثبت به اونه. اما من در عین حال خیلی خوب آگاهم که به دلیل همه‌گیری کووید 19 ما خیلی ها رو می‌بینیم، از جمله رهبران جهانی، از ترامپ گرفته تا بولسونارو تا سالوینی در ایتالیا و خیلی های دیگه، که درباره مسائل مختلف این همه‌گیری اطلاعات غلط و خبرهای جعلی شایع می‌کنند. علم که شما همین حالا توضیح دادید چه امکانات بالقوه فوق‌العاده‌ای رو برای آینده به ما ارائه میده، در حال حاضر بدنام شده. منشأ اطلاعات غلط شده. منظورم اینه که به ما درباره وقایع اطلاعات غلط داده میشه. این چقدر خطرناکه. It's extremely dangerous because in especially in this disaster in this crisis. بسیار خطرناکه، چون به خصوص در این وضعیت اسفبار در این بحران علم برای ما پایه و اساس همه چیزه. اگه نتونیم به اطلاعات پایه‌ای علم اعتماد کنیم، مثلا در مورد ماهیت این بیماری، اون وقت اصلا معلوم نیست که چه کاری میتونیم انجام بدیم، یا ممکنه دست به کارهای مخرب بزنیم. عقیده من نشانه های مثبتی که در اطرافمون میبینیم اینه که در این بحران حتی بسیاری از افراد و سیاستمدارهایی که پیش از این به علم بی توجه بودن حالا به طرف علم میان و اونو مرجع اصلی و نهایی و قابل اعتماد ترین مرجع میدونن. برای مثال در اسرائیل همه کنیسه ها رو بستن، در ایران مساجد رو بستن، کلیساهای سراسر دنیا به مردم توصیه میکنن که از کلیسا دور باشن، چون حتی مراجع دینی هم به اون چه دانشمندا میگن باور و اعتماد دارن. وقتی که دانشمندا به اونا میگن ببینید این مکانهای مذهبی باید بسته بشن چون ممکنه باعث گسترش سرایت بشن، البته هنوز اخبار جعلی بسیار و توریهای فراوان توتر رواج داره، و باز هم میگم ما داریم تاوان چیزهایی رو میدیم که در چند سال اخیر رخ داده، یعنی دورانی که سیاستمداران مسئولیت نشناس اعتماد عمومی به علم و رسانه‌های معتبر رو تضعیف کردن. اما فکر میکنم هنوز خیلی دیر نیست. In science and in reliable media, but I think it's not too late. Just a final quick one. فقط یک سوال کوتاه، یوال، چون وقتمون رو به اتمامه. شما این خط سیر تحول انسان‌های هوشمند رو برای ما ترسیم کردید و چشم‌اندازی هم از آینده بسیار دور بشریت دادید. آیا بحران کووید 19 که اونو بزرگترین بحران در طول عمر ما توصیف کردی، در نهایت از نگاه شما فقط یک دست‌انداز کوچک در مسیر ما تلقی میشه یا ابعادی ژرف‌تر و گسترده‌تر داره؟ For me as a historian it's really very interesting this moment right now. برای من به عنوان یک تاریخ‌دان لحظه کنونی در تاریخ بسیار جالبه. فکر می‌کنم در طول عمر ما اگه بر مبنای چند دهه در نظر بگیریم موضوع مهمیه، نه فقط به دلیل خود همه‌گیری بلکه حتی بیشتر به دلیل پیامدهای سیاسی و اقتصادی اون. اما در گستره بلند تاریخ و از منظر هزاران سال، نه، فکر نمی‌کنم یکی از رویدادهای بزرگ تاریخ محسوب بشه. ممکنه همونطور که پیشتر در مورد مقوله نظارت گفتیم به شکل‌های گوناگون یه نقطه عطف باشه. مردم ممکنه 100 سال بعد حوادث امروز رو مرور کنند و همه‌گیری کرونا را به عنوان مقطعی که یه نظام نظارتی جدید برقرار شد در نظر بگیرند. خصوصا نظارت زیرپوستی که به عقیده من شاید مهمترین تحول قرن 21 باشه. این توانمندی که بتونید به درون انسان‌ها رخنه کنید، به زیر پوستشون راه پیدا کنید، اطلاعات زیست‌سنجی یا بیومتریکیشون رو جمع‌آوری کنید، این اطلاعات رو تحلیل کنید و بتونید افراد رو بهتر از خودشون بشناسید. به باور من این مهمترین رویداد قرن 21ه، لحظه‌ای که یه سیستم در جای دور از من منو بهتر از خودم می‌شناسه. چنین چیزی پیش از این هیچگاه نبوده. The moment when a system out there knows me better than I know myself. It has never been like this before. You are with that fascinating. یوال، با این نکته بسیار جالبی که در نگاه به آینده مطرح کردی، گفتگو رو به پایان می‌بریم. بسیار سپاسگزار که در هارت تاک شرکت کردید. خواهش می‌کنم. منم از شما سپاسگزارم.